بردیگا خیلی ظاهرا توپ همه اونجا پر بود. آقای بایدن خط و نشان میکشید برای روسیه. آقای جو بایدن، میشه از تو بشنویم جزئیات رو؟ حتما. یادمون نرفته که جو بایدن جای رئیس جمهوری رو در کاخ سفید گرفته که میگفت ناتو یک پیمان منسوخ شده است، پیمانیه که کارایی نداره و کارآمد نیست. این حرفای دونالد ترامپ بود روزگاری نچندان دور، اما حالا جو بایدن به نظر میرسه که اصرار داره بگه که ناتو از زمان گذشته قوی‌تره، برجسته‌تره، بزرگتره و حتی کارآمدتره. و البته رئیس جمهور آمریکا در این وسط داره تلاش میکنه که نقشی رهبری کننده داشته باشه. به هر حال او در سخنان خودش باز هم خطرها رو برای اعضای پیمان آتلانتیک شمالی برشمرد و راهکارهاش رو، و به نظر میاد در تمام این راهکارهایی که او برشمرده تصور میشه که آمریکا میخواد نقشی رهبری کننده داشته باشه، به خصوص در قبال بزرگترین چالش در پیش روی پیمان آتلانتیک شمالی ناتو، که همونجوری که دیروز در چشم‌اندازشون بهش اصرار داشتن، اون چالش روسیه است. الان جنگی در اروپا درگیره و بایدن دوباره تاکید کرد که نیروهای خودشو چه در زمین، چه در هوا، چه در دریا در قاره اروپا مجهزتر خواهد کرد. همون دو اسکادران هوایی در بریتانیا، اضافه کردن دو ناوشکن در اسپانیا، فرستادن نیرو در رومانی و تجهیز یک پایگاه دائم در دهستان چسبیده به اوکراین. اینها همه نشون از جاه طلبی های ناتو به رهبری در واقع آمریکا داره. و تاکید کنم یه چیز جالب توجهی که هم وجود داره، به هر حال هم دموکرات هم جمهوری خواه، هر کسی که در کاخ سفید بوده همواره از این موضوع نگران بوده که کشورهای دیگه عضو ناتو اینقدر زیاد کمک نمی کنن در بودجه عمومی این پیمان، ولی الان به نظر میسه ساعت پیش به هر حال باز هم به رهبری آمریکا کشورهای دیگه متحد شدن برای افزایش بودجهشون تا اون حداقل 2% و خیلی بیشتر مثل بریتانیا تا 2.5%. و این رو این چیزی بوده که جو بایدن ازش استقبال کرده. و همینطور فراموش نکنیم که همچنان برای جو بایدن چین یک چالش بزرگه و او بهش اصرار کرده. او قبلا گفته بود چین نون ما رو آجر میکنه و حالا میگه که چین از اقتصاد به عنوان ابزار جنگی استفاده میکنه و چین چیزی نیست که جو بایدن بخواد فراموش کنه و نمیذاره که ناتو این تهدید رو فراموش کنه. ممنونم از توضیحاتت بردیا. بردیا امروز احتمالاً روز شلوغی برای تو خواهد بود. باز هم در مجموع خبرهای بعدی با تو خواهیم ماند. بردیا افشین همکارم که از مادرید